دوستان، در این جلسه میخوام صداها رو وارد کنیم که وقتی که پلیر ما به سکه ها برخورد کرد صدای سکه برداشتن سکه بده و یک موزیک پشت زمینه‌ای و موقع پریدن صدا پخش میشه. خب ابتدا من یک پوشه جدید درست میکنم، نیو فولدر، اسمشو میذارم صدا. صفحه کلید من فارسی صدا، صدا، حالا اینا دیگه دست خودتون. خب من تو دسکتاپ قبلا چند تا آدیو کلیپ آماده کردم، میارم. ساخت این آدیو کلیپ هم کاری نداره، با برنامه BFXR توی پروژه ساخت بازی دوبعدی بهتون آموزش دادم. نگاه کنید، این صدا رو میخوام وقتی که مرد، این صدا رو میخوام وقتی که میپره، و این صدا موقعی که سکه ها رو جمع کرد، و اینم کلا پشت زمینه آهنگی باشه برای کل بازیمون. و این آهنگم آهنگ کارتون رنگوه که کارتون معروفیه، یه مارمولکیه که دیدم بیشه باید با کاراکتر من نیست، حالا آوردم. خب ابتدا من این لیزارد آهنگ برای که پشت زمینم رو میارم داخل بازی میذارم. ببینید اینجا نوشته play on awake. play on awake چیه؟ یعنی وقتی که این داخل پنجره هایرارکی باشه خودش به صورت خودکار پخش کنه. ببینید این آهنگ به صورت خودکار پخش میشه. خب حالا میتونید ولومش رو کمتر کنید چون آهنگ پس زمینه است، مثلا آهنگ صداش کمتر باشه. و اینم لوپش رو بذارید که وقتی که تموم شد دوباره از اول اجرا بشه. این لوپ، حالا این آهنگ 2-3 دقیقه است، فرصت نمیشه بذارم پخش بشه، ولی خب این لوپ تیکش رو که میذاری یعنی این که مثلا آهنگ که تموم شد دوباره از اول پخش میشه. خب حالا یه گیم آبجکت خالی میسازم. اینا رو، این سه تا آهنگ، سه تا صدای دیگه رو میارم داخل ساند قرار میدم. خیلی خوب، این پلی آن اوی که اینا رو باید بردارم. ببینید ابتدا اینو من غیر فعالش میکنم، کلا این آهنگ اصلیمو پلی میگیرم. ببینید سه تا با هم پخش شد، پس اینا باید پلی آن اوی کش برداشته بشه و روی لوپ هم نباشه. لوپ یعنی این که مثلا من سکه رو که خوردم این تون این آهنگ این مثلا پخش بشه، این آهنگ گرفتن سکه. خب حالا میام چیکار میکنم، اسم اینو تغییر میدم، پایین میدارم پایین. خیلی خوب، اینا هم پلی آن ویکشو میذارم، لوپشم میذارم. میرم در پلیر کنترلر، در اینجا میام میزنم پابلیک آودیو سورس، اسمشو میذارم. ببینید یکی برای پریدن میخوام، جامپ سوند، و یکی هم برای مردن، پابلیک آودیو سورس اسمشو میذارم دیت. خب
ببینید دوستان، من کی مثلا میپرم، خب کی اجازه پریدن دارم؟ بعد در همون زمانی که من اجازه پریدن دارم بیام همونجا بگم که چی؟ تو هم این آهنگ این صدا باید پخش بشه. خب میام اینجا میزنم جامپ ساوند دات پلی پرانتز باز و بسته نقطه سمیکالون و همینم کپی میکنم، میام در اینجا کنترل وی. خب استیو بگیرم ببینم چی دارم. البته قبلش بذارید ادامه کدام بنویسم دیگه یه دفعه. خب کجا میمردم؟ زمانی که یه چیزی وارد آن تریگرش میشد دیگه، درسته؟ و اگه اسم اون تگش کیل باکس بود من میمردم. خب حالا اینجا میگم که حالا که مردیم خوب کاری کردی، اینجا بیا دیت ساوند رو دات پلی کن. خب من این آهنگی که ابتدا این میام روی پلیرم، خب این پلیر کنترلر. ببینید من اینجا یه جامپ ساوندی دارم، یه دیت ساوندی دارم. جامپ قرار بود اینو براش بفرستم، درگ میکنم. دیت هم قرار بود اینو بفرستم. خب یه پلی بگیریم ببینیم چی داریم. ببینید خیلی قشنگ داره. ببینید وقتی هم که میمیره ببینید صدا پخش میشه. گوش کنید، ببینید الان صدای اینا یه دفعه با هم پخش میشه. به چه دلیل؟ به این دلیل که من نگاه کنید من این صدای کوین رو برداشتم، پلی آن اویکشو نمیدونم جای دیگه قبلا بوده، حالا ولش کن. خب حالا میخوام وقتی هم که سکه ها رو کاراکترم از برخورد کرد با سکه ها، صدای این سکه ها در بیاد. خب بعد میرم در پیکاپ پوینت، اسکریپت پیکاپ کوین، در اینجا میزنم آدیو سورس. به صورت وقتی مثلا آدیو سورس یعنی چی؟ یعنی این به صورت پرایویت. خب میام در استارت میزنم کوین. این کوینی که من از آدیو سورس تعریف کردم مساوی است با گیم آبجکت با حروف بزرگ دات فایند داخل پرانتز داخل دبل کودیشن کوین. این کوین چیه؟ اسم سکه رو من کوین دادم. دات get component یعنی اسم سکه رو من داخل یونیتی چی دادم؟ کوین. گفتم برو داخل گیم آبجکت هایی که داخل هایرارکی هست کوین رو برای من پیدا کن. حالا که پیدا کرده برو تو آودیو سورسش
و get component کن، یعنی به این دسترسی داشته باش. حالا که رفتی به این دسترسی داشتی، حالا باید چیکار کنی؟ باید اینجا بذارم coin.play play پرانتز باز و بسته. پلی بگیرم اینو چی دارم. سکم نمیاد که من دقت کرده صدای سکم پخش. مثلا میبینید دونده داره سرعتش پایین، دیگه بستگی به پروژه خودتون. مثلا اگه فکر میکنید مثلا خیلی راحت این جور دویدن، مثلا میتونید بیاین سرعت بیشتر کنید. بستگی داره به سلیقه و پروژه خودتون چه جوری فاصله اینا رو تعیین کردید، برمیگرده به سلیقتون. این 15 خیلی بالا مثلا نمیشه بازی کرد. خب دوستان، جلسه آموزش هم تموم شد. امیدوارم که لذت برده باشین. انشالله در جلسات بعد منوها رو وارد میکنیم وقتی که مثلا مرد چه منوی بیاد. خب همتون رو خدا بزرگ میسپارم. یا علی، خدا نگهدارتون.